سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و مزاج و در هر کجای این کره زیبا که زیست میکنید. در این ویدیو میخوام در مورد ماست صحبت بکنم. ماستی که خیلی‌ها دوست دارن و نمیدونن که ماست برای چه افرادی خوب هست، برای چه افرادی خوب نیست. من در این ویدیو به شما میگم که چطوری ماست درست بکنید. بهترین راه درست کردن ماست با مایه ماست گیاهی خاصی که یک هدیه هست برای همه شما عزیزان در پایان ویدیو میگم و چه کسانی نباید ماست بخورن و برخی از مشکلاتی که الان دارن به خاطر ماستیه که میخورن. با من همراه باشین با این ویدیوی جذاب و جالب. عزیزان، بعضی از مواد غذایی هستش که برای همه افراد با همه مزاج‌ها مناسب نیست. به عنوان مثال بعضی‌ها که ماست میخورن برایشون خوب نیست، حالشون بد میشه. چه کسانی؟ کسانی که زانودرد هستن، کسانی که کمردرد هستن، ماست که میخورن زانودرد و کمردردشون تشدید میشه. یکی از مضرات ماست به دلیل pH پایین و حالت اسیدی که در بدن ایجاد میکنه باعث درد مفاصل میشه. اینو حتما تست بفرمایید. برخلاف اون تصوری هست از شما که میگن ماست کلسیم داره و برای استخوان‌ها خوبه. اتفاقاً چون ماست حالت اسیدی به بدن میده جذب کلسیم رو کم میکنه و این یه باور اشتباه هست بین مردم رایج شده. البته که شیر بهتر هست و میتونن شیر استفاده کنن، اونم شیر سالم که جایگزین هاشو من در ویدیوی جداگانه برای استخوان ها توضیح دادم و مفصل درد و برای تأمین کلسیم خودتون به اون ویدیو مراجعه بفرمایید. مورد بعد، کسانی که یبوست دارن ماست اصلا براشون خوب نیست، چون ماست یبوست رو تشدید میکنه و بیماری های متعددی عزیزان از یبوست ایجاد میشه و یکی از اونها ضعف بینایی هست، یکیش عصبانیت هست. کسانی که ماست زیاد میخورن یا هر روز ماست میخورن اینها معمولا دچار یبوست میشن. مورد بعد، کسانی که سوء هاضمه دارن و ضعف معده دارن و رفلکس اسید دارن یا ترشی معده دارن، ترش میکنن یا اینکه در واقع غذا که میخورن احساس سنگینی دارن، اینها نباید با غذا به هیچ عنوان ماست مصرف بکنن. البته نگران نباشین، من در ادامه خدمت شما خواهم گفت که ماست رو با چه موادی مخلوط بکنید که این ماست در واقع کمک بکنه به شما که بتونید گاهی وقتی استفاده بکنید. البته افرادی هستن که ماست میخورن هیچ مشکلی هم ندارن، اونها مزاج گرمی دارن. افراد تابستانی مزاج، افراد صفراوی مزاج، کسانی که بدنهای گرمی دارن با خوردن ماست هم مسئله براشون پیش نمیاد. البته منظور ما ماست های سالم و طبیعی هست، نه ماست هایی که خودتون میدونید دیگه صنعتی و مواد نگهدارنده داره یا اینکه مواد مشکل دار یا شیرهای غیر طبیعی استفاده میشه. منظور ما اون ماست نیست. یکی دیگه از مضرات ماست باعث ضعف جنسی میشه. کسانی که هر روز ماست میخورن، زیاد ماست میخورن و مزاج سردی هم دارند، اینها ماست براشون مضره، چون باعث زود انزالی میشه، باعث ضعف جنسی میشه و این افراد بایستی ماست رو کم بکنن یا حذف بکنن، مواد غذایی گرمی بخش بیشتر استفاده کنن. کسانی که مشکلات مغزی دارن، کسانی که کاهش حافظه دچار شدن، ماست عزیزان براشون مضره. کسانی که زمینه آلزایمر در فامیلشون، در خانوادهشون هست، ماست براشون مضره. کسانی که سر دارن، دچار تشنج میشن، ماست براشون مضر هست. کسانی که پشت کنکورن، میخوان درس بخونن و اینها، ماست که بخورن به دلیل اسیدی کردن بدن در واقع ماست میتونه حافظه رو حتی کم بکنه. مورد بعد، کسانی که پرخوابی دارن، کسی که خیلی پرخوابه، کسی که راحت از خواب بلند نمیشه، صبحها سنگین بلند میشه، این افراد هم امتحان بفرمایید. ماست زمانی که میخورن این حالتشون تشدید میشه. دیگه برای کی بده عزیزان؟ ماست برای کسانی که دو قطبی ان، کسانی که هذیون میگن. دیدیم بعضی از افراد هستن یه مقداری اختلالات روانی دارن. برای کسانی که اختلالات روانی دارن ماست به شدت مضره. اینها رو بنده طی 18 سال تجربه طبابتم، بیش از 50,000 ویزیتی که داشتم خدمت شما میگم عزیزان، ماست برای اختلالات روانی مضره. برای کسانی که عصبی میشن مضره. برای بچه‌ها بیقراری ایجاد میکنه، خصوصا برای بچه‌ها که شب ادراری دارن عزیزان ماست مضره و ماست تشدید میکنه شب ادراری رو، چون سردی میده به تن و برای این موضوع اتفاقا باعث گرمی بخورن شبها و ناحیه مثانه‌شون هم با روغن‌های گرم چرب بکنن مثل روغن سیاه‌دونه که این عارضه برطرف بشه. مورد بعد
ماست برای سینوزیت مضر عزیزان. کسانی که سینوزیت دارن، کسانی که پولیپ بینی دارن، کسانی که بینیشون گرفته، یک سوراخ بینی رو که میگیرید، هوا از این که خارج کنید، اینو بگیرید از این خارج کنید، اگر یکیش گرفته بود، پولیپ گرفتگی سینوزیت التهابه. ماست برای این افراد مضره. کسی بود که از بیمارانم سالها پولیپ بینی داشت و خلط بلغم مزاحمی که در ناحیه سینوس ها داشت، با حذف ماست بعد از 5-6 ماه گفتش که کاملا مورد من رفع شد. میخواست جراحی پولیپ بینی انجام بده، حتی این کارم انجام نداد چون علتش ناشی از یه خلط مزاحم خلط بلغم بود در اصطلاح طب سینوی که خوردن ماست اونو تشدید میکرد. خب حالا بریم سراغ مصلحات ماست. چطوری ماست بخوریم که اون طبع سرد ماست کم بشه و اثرگذاریش روی بدن ما متعادل بشه و ما دچار عوارض نشیم در اثر خوردن ماست. ببینید عزیزان، بهترین حالت اینه که شما آب ماست رو بگیرید، چون اسید لاکتیک بسیار زیادی داره که این اسید لاکتیک روی بدن اثرات مخربی میتونه داشته باشه. زیاد خوردنش رو عرض میکنم. و ماست رو چکیده بکنید، ماست رو توی دستمال بریزن چکیده بکنن. حالا اگر مصلحاتی بهش اضافه کنن، یعنی اصلاح کننده مزاج، مثل نمک البته ارگانیک، مثل بعضی از سبزیجات معطر که اصطلاحاً کاکوتی میگن، آویشن میگن، یه سری سبزیجاتی که به ماست میزنن مثل موسیر، اینها باعث میشه که اون طبع ماست رو گرمتر میکنه. و البته در جریان باشید که حتی اگر طبع ماست رو هم متعادل بخواید بکنین، باز هم کسانی که اون مشکلاتی که اول ویدیو گفتم خدمتتون دارن، حتی با این شرط هم نباید بخورن ماست. چرا؟ چون اونها بدنشون غلبه کرده سردی و خصوصا کسانی که زانو درد هستن، کمر درد هستن و بیماری های مفصلی دارن، اینها ماست رو حذف بفرمایند و بعد از 1 ماه میبینن که کلی از درداشون کم شده به خاطر نخوردن ماست. شک نکنید، اینو تجربه میگه. شما مگه دوست دارین این مطالب به دوستانتون، هم نوعانتون برسه؟ با کامنت هایی که میدید هم تیم ما انرژی میگیرن و هم که یوتیوب خب اینو انتشار بیشتری میده و به افراد بیشتری نشون میده. ممنون از کامنت های پرمهر شما عزیزان. عزیزان، اگر میخواین ماست مصرف بکنید، ماست رو با این غذاها به هیچ عنوان مصرف نکنید. چند تا غذایی که سرد هستن مزاجشون، نباید ماست باشون بخورید، مثل ماهی. ماست و ماهی اصلا خوب نیست. ماست و ترشی، حتی در منابع از طب سنتی اومده که ماست و ترشی باعث لک و پیس میشه، باعث پیسی پوست میشه و برس یا ویتیلیگو رو باعث میشه که یکی از علتاش غلبه بلغم روی تن هست. بنابراین ماست رو با ترشی به هیچ عنوان در سر یه سفره استفاده نفرمایید. خب در پایان هم میخوام هدیه بدم به عزیزانی که تا اینجای ویدیو با ما همراه بودن. مایع ماستی رو استفاده بکنید که سرشار از خاصیت هست و با این طریقه اگه یه بار ماست درست بکنید، همین ماست رو میتونید در ماست‌های بعدی به عنوان مایع ماست استفاده بکنید. این مایع ماست علاوه بر این که خواص خیلی زیادی داره، طبعش هم گرمتر هست، به بدن شما هم کمک میکنه به روده های شما پروبیوتیک ها و میکروب های روده شما، میکروب های مفید کمک میکنه که تولید ویتامین های بهتری بکنن. این مایع ماست عزیزان اینجوری درست میشه: 1 لیتر شیر رو شما میذارید روی گاز، گرم که شد و جوش که اومد و اینها، بعد که در واقع میخواین ماستش کنیم، باید در حدی دماش باشه که دست بسوزه، حدود 45 درجه 50 درجه خوبه. از این شیر که 1 لیتر هست، 1 لیوانش رو بردارید و همونطور که گرم هست 1 قاشق غذاخوری سرپر کنجد با پوستی که پودرش کردین، آسیابش کردین، کنجد آسیاب شده ای که پوست داره، با پوست پودر شده، آسیاب شده، میریزین داخل این لیوان شیرتون، خوب هم میزنید، بعد میریزین داخل اون ظرفی که 1 لیتر درش شیر هست. 5 دقیقه هم میزنید. بعد از 5 دقیقه میذارید یه جای گرم، روشو میپوشین به مدت 10 ساعت. بعد اون شیر شما تبدیل میشه به یه ماست گیاهی و پرخاصیت. البته یادتون باشه حتما اون شیر گاوهایی باشه که در واقع تغذیهشون طبیعی باشه، نچرال باشه و بهترین گاوها هم گاوهایی هستن که در بعضی از مناطق
به صورت طبیعی در واقع چرا میرن علوفه میخورن و اینها، و گاوهایی که دستکاری ژنتیک نشدن. در پایان هم عزیزان خیلی دوست داشتن که اون افتادگی پوستشون یا چروک‌های پوستشون برطرف بشه، دنبال کرم بودن و بوتاکس که ما بوتاکس رو اصلا تایید نمی‌کنیم. کرم بوتاکسی که به صورت ارگانیک و از گیاهان متعدد و یک فرمول بسیار جالبی تهیه شده توسط تیم خانم دکتر فرشته اسویدانی، میتونید از اون کرم استفاده بفرمایید. لینک خریدش هم دوستان گذاشتن در سایت دکتر گرین لایف موجود هست. موفق و پیروز و سالم باشید. خدا نگهدار.